این داستان اونجاست که خب صحیح بخاری، صحیح مسلم، صحاح دیگر و کتاب‌ها منابع پره، هم شیعه داره هم اهل سنت داره، که پیغمبر فرمود که انت منی به منزلت هارون من موسی الا انه، جالب متن بخاری رو میخونم، لا نبوت بعدی، مگر اینکه بعد از من دیگه نبوت نیست که به تو برسه. در بعضی از منابع اهل سنت و شیعه اومده الا انک لست بنبی، مگر اینکه توی علی پیغمبر نیستی، بقیه مناسب هارون را تو داری. منظور این میشه. خب پس این حدیث از پیغمبر صادر شد. نکته دوم، این منزلت قلمرو و دامنش تا کجاست؟ اینو باید بفهمیم دیگه. از حدیث پیغمبر میفهمیم که در ارتباط با مقامات معنوی است، نه طبیعیات، نه چیزهای بشری. عنایت بفرمایید. البته از متن حدیث، از ابتدای حدیث هم میشه فهمید، ولی انتهای حدیث چون داره الا انه لا نبوت بعدی یا الا انک لست بنبی، نبوت را استثناء زده، معلومی که مستثنا من از جنسی چیه؟ مقامات معنویه. خوب عنایت بکنید. یعنی وقتی که میگه که همه چیز هارون رو داری مگر مقام نبوتش رو، معلومی که اونایی که داری از قبیل مقامات هست. بحثت اینه و الا انه لا نست. ببینید به یه جور دیگه معنا بکنم، مثلا بگیم که هارون پیغمبر، هارون نبی، فرض بفرمایید که لباس مثلا سفید دوست داشت، غذای مثلا فرض بفرمایید که سنگین میخورد یا گوشت مثلا میخورد، فلان ماهی رو مثلا میخورد، اینطوری. خب اگر اینها هست، آدم میاد اینا رو میگه، بعد میگه که مگر اینکه تو پیغمبر نیستی؟ چه ارتباطی داره؟ ارتباطی نداره. پس صدر و ذیل کلام رو وقتی که توجه بکنیم ببینید که بحث روی مسئله از قبیل و از جنس نبوته. اینو میگه نداری، یعنی این مقامو نداری، پس بحث مقامات معنوی است. اما اینکه حالا تا اینجاشو داشته باشه، این دوتا مسلمه. حال سوال بشه، حالا اینجا باید سوال بشه، هارون زودتر از دار دنیا رفت، میگه خب این از مقامات معنوی هست، مرگ و حیات از مقامات معنوی هست، یا از چیه؟ یا از جنس طبیعیاته؟ از جنس طبیعیاته، اصلا ربطی نداره. خیلی خب هارون مثلا فرض بفرمایید عمر هارون اینقدر باشه، امیرالمؤمنین ما میدونیم که در تاریخ 63 سال عمر کرده، هارون اینقدر عمر نکرده، پس بنابراین انت منی به منزلت هارون من موسی، اینجا رو از اول بنا نداشت که بگیره، چون ربطی به این نداره. قد هارون مثلا اینقدر بوده، حالا قد امیرالمؤمنین میدونه قد امیرالمؤمنین یه خورده کوتاه بوده، هارون ازش بلندتر بوده. اینا رو میخواد بگه، اصلا این حدیث ناظر به اون مسائل نیست. این نکته سوم. نکته چهارم، ببینید مقام خلافت برای هارون رو قرآن بیان کرده، حتی حدیث هم نه، اصلا قرآن داره. ببینید این آیه‌ای که در ارتباط با نماز عرض کنم که ایام ذوالحجه میخونیم، دهه اول ذوالحجه یه نمازی داره، نماز 2 رکعتی است که معادل ثواب حج است، 10 شب خونده بشه. خب در اونجا چی داره؟ در اونجا داره که و وعدنا موسی 30 لیله، ما 30 شب به موسی وعده دادیم، اما 10 شب هم اضافه کردیم، شد 40 شب. میگه و اتممناها ب10 فتم میقات ربه 40 لیله، شد 40 شب. و قال موسی، حالا که داره میره یه چیزی داره میگه، و قال موسی لاخیه هارون، اسم میبره، موسی به برادرش هارون گفت که اخلفنی فی قومی. اخلفنی یعنی چی؟ یعنی تو خلیفه منی در قوم من. پس مقام خلافت صریح قرآن است. ما نمیتونیم بگیم چون هارون از دار دنیا رفته پس بنابراین اصلا نبوده بعد از موسی که
مقام خلافت رو واجد بشود یا نشود؟ میگیم آقا مقام خلافت یک مقامی است که در زمان حیات هم ممکن است، چون موسی 40 شب میخواد غیبت بکنه. پس بنابراین بعد از این غیبت، در این غیبت چه کسی جای موسی بنشیند؟ قرآن خودش داره نقل میکنه که موسی فرمود تو هارون برادر من جای من بنشین. پس مقام خلافت مقام قطعی هارون هست. حالا اگر هارون زنده میموند، این مقام خلافت رو خدا داده، چون خدا داره نقل میکنه یعنی خدا داده، موسی داره اونجا بیان میکنه. خب اگر چنانچه هارون بعد از حضرت موسی زنده میماند، آیا مقام خلافتش باقی بود یا نبود؟ باقی بود. فرق بین امیرالمؤمنین و هارون در این قصه این است که هارون از دار دنیا رفت، مقام خلافتش رو در همون زمان غیبت موسی که رفت برای کوه طور، در همون زمان این مقام خلافت رو اجرایی و عملیاتیش کرد. اما امیرالمؤمنین مقام خلافت رو در زمان حیات پیغمبر واجدش شد، این مقام را چون زنده بود بعد از رسول مکرم اسلام هم ادامه داد. کما اینکه در زمانی که پیغمبر رفت برای جنگ تبوک، این مقام خلافت در زمان نبود پیغمبر اسلام با کی بوده؟ با امیرالمؤمنین بوده. اون مقام خلافت رو که کسی انکار نداره. منتها هارون از دنیا رفت دیگه، بعد از او دیگه موضوعیت نداره خلافت برای او، چون از دنیا رفت. امیرالمؤمنین از دنیا نرفته، بعد از پیغمبر هست، پس مقام خلافتش اجرایی شد و عملیاتی شد.